دانشگاه دولتی خوروغ به نام اکادمیک مانشو نظرشوی یکی از بانفوذترین مؤسسه‌های تعلیمی عالی در ولایت دانسته شده در دوام زیاده از 30 سال فعالیت خویش بهترین متخصصان صاحب کسب را تیار نموده است که عین زمان در خواجگی‌های گوناگون ولایت کار و فعالیت پرثمر نموده ایستادند. با تشبث دانشگاه دولتی خوروغ به نام اکادمیک مانشو نظرشوی وابسته به تشبث‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عاید مسئله تغییریابی اقلیم، آبشوی پیریخ‌ها و تأمین اکولوژی انسانیت از سنه 22 ایول تا 1 آگوست سال روان عاید به کاهش خطر آفت‌های طبیعی برای دانشجویان دانشگاه تمام شهر و نواحی جمهوری و کارمندان کمیته و ریاست‌های ساحه دخلدار مکتب تابستانه تشکیل گردید. هیئت آموزگاران در مراسم گشاده‌شوی مکتب مذکور دستاوردهای علمی آموزگاران و دانشجویان ساحه سیاحی و اثرهای منتخب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را که نتیجه زحمت و تلاش‌های خسته‌ناپذیر آموزگاران این بارگاه علم و معرفت دانسته می‌شوند به طور وسیع پیشنهاد نمودند. این دانشگاه تمام دانشجویان را با دانش عاید و حادثه‌های فوق‌العاده و تغییریابی اقلیم آنها را بهره‌مند می‌سازد. چنانکه ما می‌دانیم جناب عالی در تمام پیامدهایشان نه فقط به حکومت جمهوری تاجیکستان حتی به تمام جهانیان درباره پیامدهای نامطلوب تغییریابی اقلیم سخن میگویند و امروز دانشگاه دولتی خوروغ تصمیم گرفته است که برای عملی نمودن این پیام پیشوای معظم ملت یعنی یک دانشگاه تابستانه تأسیس داد که تا همین دورنماهای حکومت جمهوری تاجیکستان را در عمل تطبیق بسازد و جوانان تاجیکستان را برای جوابگو بودن برای همون حل و فصل پیامدهای نامطلوب تغییریابی اقلیمی که امروز ما را به هم آورده است و امید داریم که جوانان ما در این دانشگاه تابستانه دانش نو اندوخته در آینده برای حل و فصل مشکلات تغییریابی اقلیم در سطح ملی و در سطح جهانی سهمگذار باشند. از نمایشگاه مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت مختار کوهستانی بدخشان دیده نمودند. گفته شد که دانشگاه همکاری خود را با مرکزهای تعلیمی و علمی تحقیقاتی کشورهای خارجی در اساس سازشنامه‌های طرفین توسط لایحه‌ها و برنامه‌های مؤسسه‌های تعلیمی و علمی فدراسیای روسیه سال تا سال وسعت داده ایستاده است. قید گردید امکاناتی که برای تکمیل دانش و خودآموزی دانشجویان و آموزگاران فراهم آورده می شود به فعالیت کتابخانه در دانشگاه ربط دارد. از این رو در فوند کتابخانه دانشگاه زیاده از 30,000 کتاب‌های تازه نشر با زبان‌های روسی و انگلیسی دسترس کرده شدند. دولتی خوروغ به نام مانشو نظرشوی در ادامه جانبداری‌های وابسته به تشبث‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عاید مسئله تغییریابی اقلیم، آبشوی پیریخ‌ها و تأمین اکولوژی انسانیت مکتب تابستانه را عاید به کاهش خطرهای آفت‌های طبیعی، تغییریابی اقلیم و اداره‌کنی همگرای شده حوزه‌های آبی در نظره‌های حیرت‌انگیز ولایت مختار کوهستان بدخشان یک مکتب تابستانه را در مدت 12 روز کلندری می‌گذراند و خوشبختانه در این دانشگاه تابستانه دانشگاه‌های با نفوذ جمهوری تاجیکستان اشتراک می‌نمایند از جمله دانشگاه ملی تاجیکستان، دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان، دانشگاه اسلامی روسیه تاجیکستان، دانشگاه دولتی کولوب، دانشگاه دولتی باختر، دانشگاه دولتی دنگره، دانشگاه آسیای مرکزی و همچنین دانشجویان دانشگاه دولتی خوروغ اشتراک می‌نمایند. سپس در تالار دانشگاه دولتی خوروغ به اشتراکچیان مکتب تابستانه واخوری دایر گردید. مسئولین دانشگاه دولتی خوروغ به نام مانشو نظرشوی مهمانان و دانشجویان را به مرکز ولایت شهر خوروغ خیر مقدم گفته قید داشت که تشکیل نمودن مکتب تابستانه در ولایت نه تنها در تاریخ دانشگاه بلکه برای تمام جامعه اهمیت بزرگ داشته برای آموزش و محاکمه موضوع جدی و تأثیربخش تغییریابی اقلیم تشکیل شده است. زیرا موضوع تغییریابی اقلیم برای همه مهم است و برای حل نمودن آن هر یک شخص باید سهمگذار باشد. در ادامه برخی از دانشجویان به مسئولان جهت فراهم آوردن شرایط‌ها و تشکیل نمودن مکتب مذکور اظهار منتداری خویش را بیان نموده قید نمودند که تجربه گرفته را در عملی نمودن لایحه‌ها و برنامه‌های من بعد ثمرناک استفاده خواهند نمود.